سلام علیکم تماشابینای عزیز. حالا باشه من در تاجیکستان هستم، وطنی عزیزمون. این موضعی که میبینی دهه پانغازی ناحیه اشت است. سببی ثبت کردن من چی است؟ این همین گلوی زردی که میبینی رنگ مچالکا است. و این باز درباره گلوی زرد گویم. برای چی؟ گلوی زرد از روی طب خلقی یکون اثبات شدگی نیست، اما باباها و گذشته ها زیاد میگن استفاده کرده هستن. من هم از شنیده و گفته های دیگران میگم و نفرهای حتی استفاده کرده هستن. این برای کسلی قند بوده است. نفری که کسلی قند است یکی همین گل زرد جوشانده همچون چای می نوشند، قند معتدل میکرده است. و بعدا این همین گلی که مایده که میبینه در دست من، این ناموشه در این اطراف همین دهه جنبلی کوهی میگن. در دیگه منطقه ها چی میگن نمیدونم. این باشد به فشار بلندا فایده دارد. یعنی نفرهایی که دولین هستن دولینشون پایان میکردن، چوی کرده میخورین، فایده بخش است. اگر عموما طبیعت تاجیکستان رو نگاه کنیم، گیاه های خیلی هم فایده بخش زیاد دارد. شاید لابراتوری ها زیاد باشند درباره این گیاه های تاجیکستان و میگرند کار کرد میکنند، اما ما ارزی اون داشتیم که این همین گیاه هایی که امروز در روی زمین هستند خواب هستند بگذار متخصصان داروساز و نفرایی که واقعا با این دیار مرز بوم کنشون میسوزد و میخواهند که داروهای استحصال تاجیکستان باشد. خیلی خوب میشد اگر دارو درد سر هم میبینی استحصال تاجیکستان و گیاه های همین مرز بوم و خاک دیار هستند. و این میبینم همه این علف ها فایده هست، اما ما زیاد نمیدونیم. به خاطر اونکه زیاد دونیم بسیار خوندن در کار، دیدن در کار، جستجو کردن در کار و لابراتوری باشد که استحصال کند و به فروش برارند. البته با تحقیقات های عمیق خودشان. دیگه این دیار زیبا منظر رو ببینید در احاطه کوه، خیلی هم زیبا و باد هواش مصفا و نفس تازه میکشیم، چون این منزل، این مکان برای ما روحی تازه میدهد. روحی که بالید خاطر میشود، چون در وطن هستیم، وطنی عزیزمون. اگر دور از وطن باشید واقعا دلتون به وطن جوش میزند، مهرتون زیاد میشه و نفرهایی که در اینجا زندگی میکنند گمان میکنم که نسبتی این خاک و بوم مهرشان کم نیست، اما اون حسیاتی که مثلا نفرهایی که بیرون از وطن هستند زیاد به چشم میرسه و زیاد مهرشان است. چون در نوارها میبینند یک جای تاجیکستان یا یک گوشش بینید دلتون گم میزند. این احساسات در خود من است، چون که من این 1 سال شد که با وطن اومدم و خوشبختانه ما هر سال میبیم 2 ماه 3 ماه استفاده میرویم و انم هم انرژی که میگیریم از وطن برای ما با 1 سال بسندگی میکند. خدا کند که تیجو آبادی باشد، همیشه نمیخیل آرامی، گلگل شکوفان، آبادی، آسایشته و وحدتی ملی در یک پنجه باشد که باشیم. خدا نگهبانی همه ما و شما باشد.